میفهمین؟ پس دین بسیار مفاهیم ظریف و دقیق داره و شناخت مفاهیم دینی بر مبنای آنچه که در شریعت الهی آمده، اگر یک نفر هر موضوع را بر مبنای آنچه که خود شریعت گفته در موضعش بفهمه، یک برداشت کامل و همه جانبه از دین پیدا میکنه که برداشت متناقض نیست. دقت کردین؟ و این حتی در تشریح مفاهیم. یک کسی برای من شب یک سوال پرسان کرد، گفتم که در تایپ معمولا نمیشه آدم توضیح بده، حالا توضیح میدم. مثلا یک کسی، حتی علمای بسیار کلان هم، یک متن یک عالم بسیار کلان را آورده بود از علمای معاصر، او در مورد مذمت فقر بد گفته بود. دقت کردین؟ خب او پرسان کرد که استادی گپ چه رقم است، در حالی که مثلا خب زندگی عملی پیامبر اگه ببینیم ظاهرا در فقر تیر شده، نه؟ حالا یک نفر میگه فقر بد گفته، خب بی گپ اگه کسی که در فقر زندگی کرده باشه ما او را بد بدانیم، اولی گپ منسوب بشه به پیامبر صلی الله علیه و سلم. اما آیا این گپ درست است؟ در اصل فقر خوب است یا بد؟ دقت کردین؟ حالا این بستگی داره به اینکه یک نفر به چی شکل توضیح میده. متوجه منظورم شدین؟ در اصل شریعت الهی بر ما تعلیم میده که ما در زندگی خود قبل از هر چیز قناعت داشته باشیم. قبل از هر چیز چی داشته باشیم؟ قناعت داشته باشیم. و یک نکته دیگه، شریعت الهی بر ما تعلیم میده که مؤمن میتونه در هر حالتی در خیر بوده باشه. گاهی وقتا مثلا فقر برای یک نفر خیر است، گاهی وقتا اینمی فقر برای یک نفر دیگه چی میشه؟ شر میشه. گاهی وقتا غنا و ثروت برای یک نفر خوب است، گاهی وقتا اینمی غنا و ثروت برای یک نفر چی میشه؟ بد میشه. پس کلیگویی دقیق نیست. ما باید هر موضوع را در جایش و به ترتیبش باید بگیم. مثلا رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی حدیثی که میتونه این مفهوم را به صورت کامل برای ما حل بکنه، اما حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خیر. تعجب از به حال بنده مؤمن، یا جالب از حال بنده مؤمن که در هر حالت در خیر است. یا انسان در سختی است، وقتی در سختی بود صبر میکنه برش خیر است، یا در نعمت است که شکر میکنه بازم برش خیر است. دقت کردیم؟ خب یک نفر از الله تبارک و تعالی بر اساس حکمتی که داره با انسان‌هاش تعامل میکنه. یک نفری هست وقتی در فقر بوده باشه قدرت صبر در او وجود داره، به طرف بیراها نمیره. اما اگر ثروتمند شود ثروت رو به طرف چی میبره؟ گناه میبره. بسا از انسان‌های هست به خاطر داشتن ثروت در گناه هستن، اگر ثروت از اونها گرفته شود گناه نمیکنه. آله برای اینمی نفری که توانایی صبر را داره بر از این فقر خوب است. معنای این نیست که دیگه او تلاش نکنه، کار نکنه. بعدم گپ این رقمی نباید یک نفر بگیره که ما وقتی گفتیم صبر برای این نفر خوب است یعنی که کار نکنه دیگه تو خدا بنازه بگم من فقیر هستم. نه، تلاش برای کسب روزی حلال او جدا یک وجیبه مشخص است. اما آن بخوایم نخوایم نفر در حالت فقر قرار داره دیگه. دقت کنید، یعنی ما بر اساس وضعیتی که قرار داده باید بیایم بسنجیم. بر اساس وضعیتی که اون نفر قرار داده و الله متعال برش در فقر قرار داده، به خاطر وضعیتی که داره ای برش چیست؟ ای برش خوب است. یک نفر دیگه توانایی صبر قدرت صبر در او وجود نداره، الله متعال بر از او چی داده؟ سرمایه داده. اگر او فقیر شود به خاطر دور کردن فقر دست به هر کار حرام دیگه میزنن. و بسا از انسان‌های هستن که به خاطر کسب مال چی میکنن؟ مرتکب امور حرام میشن. حالا ببینید نظر به وضعیت نفر اولی فقر برش خوب بود و اما برای نفر دومی چی میشه؟ بد میشه. دقت کردین؟ امی رقم هست احکام در شریعت الهی چون از جانب الله آمده و الله ذات لطیف و خبیر است. لطیف و خبیر بودن به معنایی که هم کلیات مفاهیم میفهمه هم جزئیات مفاهیم میفهمه. حالت تک تک انسان ها در شریعت الهی مراعات شده.